همه چیز از یک کلید شروع شد. وقتی عشق زندگیش رو به بالاترین نقطه شغلی رسوند، کلیدهای خیانت رو در دستان همسرش دید و زندگیش نابود شد. به کانال سایه های خیانت خوش اومدید. ما در اینجا سرگذشت واقعی افراد رو روایت می کنیم. افرادی که مدتها نتونستند اونها رو به زبون بیارند و این کانال به اونها امکان رو میده که تجربیات تلخ زندگی خودشون رو با شما در میون بذارند و ممنون از شما که با شنیدن سرگذشتشون ما رو همراهی میکنید. مرجان هستم. بعد از اینکه دیپلم خودم رو گرفتم، یکی یکی دوستام شروع کردند به ازدواج کردن. براشون خواستگار می اومد. اونها هم وقتی شرایط خواستگاراشون رو مناسب می دیدند قبول می کردند و باهاشون ازدواج می کردند. بین دوستام من فقط مونده بودم که مجرد بودم و از خواستگارم خبری نبود. تا اینکه مادرم طبقه بالای خونمون رو به یه دانشجو اجاره داد. اونم دانشجوی پسر. پدرم اول مخالفت میکرد و میگفت ما دختر دم بخت تو خونه داریم و نباید پسر مجرد رو برای مستاجری قبول کنی. اما مادرم میگفت ایراد نداره، اونم فرض کن بچه خودمونه، داره درس میخونه، به ما چی کار داره. خلاصه دلش سوخت و پدرم رو با هر ترفندی که بود راضی کرد. منم که دیده بودم دوستام همه ازدواج کردند و من فقط موندم، حرصم در می اومد. تصمیم گرفتم مخ مستاجرمون رو بزنم. اسمش سعید بود. هر زمان که سعید صبح میخواست بره دانشگاه، منم به یه دلیلی زودتر از اون میرفتم تو حیاط که مثلا باهاش روبروشم تا بتونم کم کم باهاش ارتباط برقرار کنم. سعید پسر زیبایی بود، خوش قد و بالا بود. هر دختری تو نگاه اول میدیدش عاشقش میشد. مخصوصا اینکه فوق‌العاده پسر سنگین و سربزیری بود. اونم وقتی که منو تو حیاط میدید بعد از سلام کوتاه سری سرش رو پایین میانداخت و از خونه بیرون میرفت. ولی وقتی با پدر و مادرم روبرو میشد قشنگ وای میستاد و باهاشون حرف میزد. مامانم از پدر و مادرش میپرسید. اونم میگفت اونا شهرستان هستن و خودشم به خاطر دانشگاه است که اینجاست. مامانم بهش میگفت که هر کاری داشت تعارف نکنه و بهش بگه. اونم فقط لبخند میزد و میگفت چشم. اگر کاری داشتم حتما بهتون میگم. پسر معذبی بود اما با من ارتباط برقرار نمی کرد. انگار یه جورایی ازم فرار می کرد. یه روز که داشتم گلهای حیات رو آب می دادم زنگمون رو زدند. پستچی بود. یه بسته برای سعید آورده بود. سعید تو اتاقش بود و بستش رو براش گرفتم و بردم بالا، درش رو زدم. وقتی که در رو باز کرد نگاهش به من افتاد. تعجب کرده بود. سری بسته رو بالا آوردم و گفتم یه بسته براتون اومده. چون تو حیاط بودم خودم براتون گرفتم. یه لبخندی زد و تشکر کرد و بسته رو ازم گرفت و گفت ببخشید میتونم اسمتون رو بدونم؟ گفتم میتونی منو مرجان صدا کنی. گفت ممنونم مرجان خانم، تو زحمت افتادید. بعد پرسید که درس میخونم؟ جواب دادم فقط دیپلمم رو گرفتم و دانشگاه شرکت نکردم. دیگه حرفمون در همین حد بود و بعدش خدافزی کردم و اومدم پایین. فردای اون روز سعید وقتی که داشت میرفت بیرون من از پنجره داشتم نگاش میکردم. دیدم یهو سرش رو به طرف پنجره اتاق من چرخوند. یه لحظه ذوق کردم که دلش خواسته منو ببینه، ولی چون داخل اتاق بودم و پرده هم کشیده بود موفق نشده بود، چون من فقط میتونستم ببینمش. دیگه از اون روز رفتاراش عوض شد و سعی میکرد موقعی از خونه بره بیرون که من تو حیاط باشم. یه روز که منم آماده شده بودم تا برم بیرون و با دوستام دور بزنم دیدم سعید هم داره میره بیرون. سعید ماشین داشت، بهم گفت اگر جایی میرید برسونمتون. منم که از خدا خواسته قبول کردم. سعی کردم تو ماشین با دلبری هام و اشفه هام دلشو ببرم. اون روز هر کلمه از حرفم با ناز بود، تا اینکه یهو بهم گفت دلم میخواد شماره‌تو داشته باشم اگر خودتم مایل هستی. قند تو دلم آب شده بود. گفتم باشه. گوشیش رو داد به من و
گفت شمارت رو بزن. منم خیلی سریع شماره موبایلم رو رو گوشیش وارد کردم و به خودم تک زدم. وقتی که منو به مقصد رسوند پیاده کرد و خداحافظی کرد و رفت. منم که انگار رو هوا بودم، با کلی ذوق رفتم پیش دوستام. دیگه کم کم تماس‌ها و ارتباطات ما بیشتر شد. سعی می کردم مادرم و پدرم چیزی متوجه نشند. اما دلبری های من برای سعید کار خودش رو کرده بود. سعید بهم پیشنهاد ازدواج داد و منم قبول کردم. قرار شد که خانواده ها رو در جریان بذاریم. مادر سعید از شنیدن این خبر کلی ناراحت شد. آخه دختر خالش رو میخواست برای سعید نشون کنه. اما سعید ازدواج فامیلی رو دوست نداشت و دلش پیش من گیر بود. از این طرف پدر منم مخالف بود و میگفت به دانشجو مگه زن میدن؟ دوستان عزیزم، اگر تا اینجای داستان خوشتون اومد لطفاً این ویدیو رو لایکش کنید. ولی با تمام مشکلات و مخالفت‌های خانواده هامون خلاصه راضیشون کردیم و با هم ازدواج کردیم و جشن بزرگی توی تالار گرفتیم. پدر شوهر و مادر شوهرم بعد از همه مهمونا تازه رسیده بودند. وقتی که با ناراحتی زیر لفظیم رو بهم دادند، کل فامیل متوجه شدند که اونها از ازدواج ما راضی نیستند. یه مقدار تو مجلس موندند و قبل از همه مهمونا مجلس رو ترک کردند. من تنها چیزی که برام مهم بود این بود که بالاخره من به سعید رسیده بودم و مثل بقیه دوستام ازدواج کرده بودم و به خواستم رسیده بودم. بعد از مراسم عروسیمون جهازم رو طبقه بالامون تو واحد سعید چیدم. اون زمان سعید بیکار بود، آخه داشت درس میخوند، ولی با همون ماشینی که داشت شروع کرد به مسافر کشی تا بتونه خرجمون رو در بیاره. بعد از اون وارد اسنپ شد، اما من دلم نمیخواست شوهرم که اینقدر جذاب و خوشگل بود راننده زنهای دیگه بشه. واسه همین با شوهرم صحبت کردم. اونا شرکت انبوه سازی داشتند. تا بهش گفتم گفت اتفاقا دنبال نیروی کار بودم مرجان جان. کی بهتر از سعید خودمون؟ بهش بگو بیاد پیشم تا نمایندم کارش رو براش توضیح بده. وقتی که به سعید گفتم راضی بود و قبول کرد که تو شرکت شوهرم اینا کار کنه. فردای اون روز واسه کار رفت شرکت. بعد از چند روز شوهرم به من زنگ زد و گفت که از کار سعید خیلی راضی هستش. از موقعی که پاشو گذاشته شرکت مشتری ها رو جذب کرده. چند تا پروژه بزرگ گرفته و قرارداد بسته. از تعریف هایی که از سعید شنیده بودم کلی خوشحال شدم. خودشم با درآمدی که به دست می آورد خیلی راضی بود. درآمدش از پورسانت کارش اونقدر بالا بود که من هر روز تو رفاه بیشتری بودم. تونسته بودیم برای خودمون یه خونه بخریم و از طبقه بالای مامانم اینا اسباب کشی کنیم. تمام جهیزیم رو آوردم تو خونه جدیدم و چیدمانش رو انجام دادم. چون خونه‌ای که خریده بودیم متراژش بزرگتر بود. به خاطر همین مجبور بودم یه سری وسایل دیگه برای پر کردن خونه بخرم. از درآمدی که بدون زحمت می اومد تو زندگیمون کیف می کردم. با هر معامله‌ای که سعید انجام میداد شوهرم پورسانت خوبی بهمون میداد و میگفت این حق سعید هستش. خلاصه اینکه حسابی زندگیمون رو به راه شده بود تا اینکه کم کم متوجه تغییراتی تو رفتارهای سعید شدم. اول فکر میکردم به خاطر مشغله کاریش هستش. وقتی پازل ها رو کنار هم میذاشتم میرفتم تو فکر، به نتیجه خوبی نمیرسیدم. سعید بهم بی تفاوت شده بود و شبها دیر میومد خونه. وقتی که هم میرسید خونه میرفت یه دوش میگرفت و خواب رو بهونه میکرد و میرفت تو اتاق خودش رو میخوابید. البته خواب بهانه بود. ریز ریز با گوشیش چت میکرد. همین کاراش منو بیشتر به خودش مشکوک میکرد. سعیدی که تا من شبها کنارش نمیخوابیدم خوابش نمیبرد، اما الان اصلا براش مهم نبود. خودش زودتر میرفت رو تخت و خودش رو میزد به خواب. اما من خودمو بازم دلداری میدادم و میگفتم که شاید پروژه ها خستش کرده باشن.
اینجوری خودم رو آروم می کردم. من شوهرم رو واقعا دوست داشتم. دلم نمیخواست از دستش بدم. ما با سختی اولین روزای زندگیمون رو گذرونده بودیم و الان به رفاه رسیده بودیم. با تمام سختی های زندگی ساخته بودیم و حالا داشتیم طعم شیرین زندگی رو میچشیدیم که سعید بازیش گرفته بود. میدیدم که رابطمون داره هر روز سردتر میشه و وقتی که دلیل این رفتاراش رو ازش سوال میپرسیدم شروع میکرد به داد و بیداد که تو اخلاقت عوض شده، همش به من گیر میدی و شکاک شدی. دست پیش میگرفت، من مجبور میشدم که کوتاه بیام. تو همون دعوا از خونه میزد بیرون و میرفت تا نیمه های شبم خونه نمیومد. وقتی هم که می اومد یک راست میرفت تو حموم و بعدش می اومد رو تخت میخوابید. تا اینکه یه روز شوهرم من بهم زنگ زد و گفت که بیشتر حواسم به سعید باشه. من با زنگ شوهرم من به خودم رفتم تو فکر. آخه من کاملا اخلاق شوهرم رو میشناختم. اون آدمی نبود که همینجوری یه چیزی رو بیان کنه. دیگه مطمئن بودم که یه چیزی هست که من ازش خبر ندارم. باید حتما میفهمیدم که قضیه چیه. به خاطر همین تمام لباسهاش رو زیر و رو می کردم. گوشیش رو وقتی که دستشویی یا حمام میرفت چک می کردم. آخه رمز گوشیش رو بلد بودم ولی هیچی پیدا نمی کردم. دیگه فکرم کار نمی کرد. شب و روز داشتم عذاب می کشیدم. هیچی تو دستم نداشتم. همش تو دلم دعا می کردم چیزی نباشه و سعید دوباره به اخلاقش برگرده. یه روز که تو خونه نشسته بودم دوباره دیدم شوهرم من بهم زنگ زد و گفت مرجان جان، من خیلی وقته که میخوام بهت زنگ بزنم و بگم که دیگه نمیخوام سعید پیشم کار کنه. احساس میکنم جنبه کار کردن رو با ما نداره. هر چقدر ازش سوال کردم که اگر چیزی هست لطفاً بهم بگید، جواب داد من نمیخوام که چیزی بگم که خدای نکرده باعث بشم که زندگیتون از هم بپاشه. به خاطر همین به آدرسی که بهت میدم همین الان برو. منم خودم رو بهت میرسونم و کلید رو برات میارم. زبونم قفل شده بود. اصلا نتونسته بودم ازش بپرسم چه آدرسی، کلید برای چیه. فقط لباسم رو پوشیدم و حرکت کردم به سمت آدرسی که داشتم. قلبم از موقع حرکت شروع کرده بود به درد گرفتن. پشتم سوزش میکرد. میدونستم هرچی هست این قضیه مربوط به سعید هستش. میدونستم یه چیزی هست و سعید داره یه غلطی میکنه. فقط تا اونجا دعا میکردم که چیز بدی نباشه. وقتی که رسیدیم همون لحظه شوهرم هم رسید. وارد یه آپارتمان تازه ساخت شدیم. شوهرم گفت دخترم من بدون اجازت مأمور خبر کردم تا با اونا وارد بشیم. وارد پارکینگ آپارتمان شدیم و منتظر موندیم که مأمورها هم سر رسیدند. ما با اونا از طبقه اول بالا رفتیم. شوهرم گفت آمادگی هر چیزی رو داشته باش و نگران نباش، من کنارت هستم. دست و پام میلرزید. وقتی کلید رو انداختیم و در واحد رو باز کردیم تمام دنیا رو سرم خراب شد. با دیدن اون صحنه مرگم رو از خدا میخواستم. سعید من با یه زنی که هیچ ارزشی نداشت و از اون مدل زنهای خیابونی بود تو اون همه خاک و کثیفی در ارتباط بود. وقتی سعید من و شوهرم رو به همراه مامورا دید زبونش قفل کرد. مامورای زن هم با ما بودند. چادرشون رو به اون زنه دادند و هر دوشون رو دستبند زدند. من با گریه از اونجا اومدم بیرون. وقتی سعید از کنارم رد شد بهم گفت مرجان منو ببخش، اشتباه کردم. اصلا نمیتونستم تو چشماش نگاه کنم. چطور تونسته بود به من خیانت کنه؟ شوهرم گفت مرجان جان خیلی وقته که سعید داره این کارو میکنه، اما من دلم نمی اومد بهت بگم. تمام کلیدهای واحدهایی رو که خالی بودند چه برای اجاره چه برای فروش رو بر می داشت و این کارو می کرد. تا اینکه صبرم لبریز شد و خواستم تو هم بدونی تا بتونی تصمیم درستی برای زندگیت بگیری. تو هم مثل دختر خودم میمونی. همینجوری که داشت حرف میزد من داشتم از خجالت آب میشدم و فقط گریه میکردم، ولی کاری از دستم بر نمی اومد. با کمک پدرم و شوهرم و وجود مامورها سریع طلاقم صادر شد. از اون زمان چند سال میگذره.
و من دیگه نمیتونم به هیچ مردی تو زندگیم اعتماد کنم، ولی همه سعی خودم رو دارم میکنم تا خودم رو دوباره قوی تر کنم. دوستان عزیزم، اگر شما هم به این نوع سبک از محتواها علاقه‌مند هستید، این ویدیو برای تو هستش. لطفاً برای دیدن ویدیوهای بیشتر ما رو سابسکرایب کنید و ممنون که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید.